شما این بازی را به طور مستقیم تماشا خواهیم کرد. شروع خواهد کرد صدای شکیداور و از مرکز میدان شریدین بابایف بازی را آغاز میکند. ما با هیئت‌های دسته‌های برقچی و حاصلات به طور پرره برقچی به هجوم خواهند رفت. افساید بود فکر میکنم، ولی کمک داور بازم خاموش است. یعنی برقچی خود را بلند نمیبردارد و داوری مرکز اجازه میدهد که بازی ادامه بیابد. اما اکنون افساید و قید 100% حالت افساید بود. 100% حالت افساید بود. با تو بازم بازیگران برقچی و باز یک حمله دیگر را میبینیم در اجرای دسته میزبان. ضربه جانبی دروازه حاصلات و دلیر عزیزов برطرف. پرتاب نوبتی رو میبینیم و داخل جریمه گل دلیر یادگاروف میبینیم. این آنان ژایروس است. ضربه در اجرای اسلام زویروف اما تو با پای اما ضربه زده رو در روزبان برگرداند در آن وضعیت. هجوم نوبتی خوفناک در اجرای بازیگران برقچی. ضربه به سمت دروازه و دروازه‌بان حاصلات نجات میدهد دستش را در این نوبتی رو میبینیم. مهربان حمیدوف در جریمه گاه با تو پسیو به کنار ضربه و گل. بازم افساید. حاصلات که با جریمه گاه رقیب وارد شد. پرتاب با جریمه گاه ضربه با سر جانبی دروازه برقچی و اکنون اینجا حساب گشوده میشود. یگان خیل افساید، یگان خیل حالت خود عبدالرؤف غفورزاده در همین حال. اسلام پسیو با شریدین بابایف. شریدین توپ رو برمیگرداند به اسلام. دلیر یادگاروف ضربه توپ دور در اجرای او و توپ راست شد. میکنه تا حالا آنها از اکنون حاصلات تعقیب ماندند. علی جان ارسال به داخل جریمه گاه. شریدین بابایف در لحظه اخیر به توپ رسید اما ضربه بواتنگ دو نفر مقابل او نمیتوانند ایستاده و توپ رو دوستان ارجمند از پیش پای او گرفتن نتوانستند. بازیگر نفر سوم را هم فریب میدهد. مسرور در جریمه گاه از پای میافتد. مسرور داور چی اشاره میکند؟ داور خاموش است و باید که رسیش بود. رسیش به تکراری همون وضعیت رو رسیش با پای راست مسرور غفور. این صحنه رو تکرار به تکرار نشان خواهد داد. داور مرکز به میدان برمیگردد و انتظاریم قرار نهایی او رو. پنالتی از دوستان ارجمند. صدای شکیداور مسرور ضربه و گل. چیتا خود بازی ویران شد و مسرور غفورов باشد. هجوم دسته حاصلات ارسال به داخل جریمه گاه برقچی از پای میافتد اینجا لوکا. اکنون اعتراض میکنم بازیگران دسته حاصلات. افساید بوده است. بله لوکا در حالت افساید قرار داشته است. شخصیت‌های شناخته فوتبال تاجیک. نهایت صدای اشتراکی داور بلند میشود دوستان ارجمند و این بازی پر از رویداد و پر از احساسات و پر از هیجان به این دسته های حاصلات. دور نشوید خیر.